به نام خداوند بخشاینده و مهربان. عظمت پارینه فرهنگ را در هر زمان از خداوند توانا خواستاری می کنم. عظمت پارینه فرهنگ را در هر زمان از خداوند توانا خواستاری می کنم. گفت اندر جمع یاران با صراحت قادری که از زبان پارسی خود پاسداری می کنم. طلوع آفتاب از خاوران است، خراسان صفر آغاز جهان است. تمدن‌ها شروعشان ز شرق است، نخستین شهر دنیا بامیان است. زبان مردمش در اوستا پر از گنجینه‌های باستان است. فراق بلخ را نینامه نالید، طنین آه مولانا نشان است. شراب حکمت سینایی بلخ نیوشای وجود اشیان است. تپیدن‌های قلب شمس از اینجاست، سر عطار بر این آستان است. دل بیدل در این حیرت سرا ماند که او بیدلترین عارفان است. هنر یعنی که نقش کلک بهزاد تو گویی دست نقاش جهان است. در اینجا شعله‌ور شد جان خورشید، از آن پس نور آیین زمان است. دیار رستم و رودابه کابل، همانجا که درفش کاویان است. هرات آینه عرفان شرقی است و بلخ اندیشگاه باستان است. بدخشان لعل نه ماه تمام است که بر بام جهانش آشیان است. تمام 7 شهر عشق غزنه است، سنایی در تن این عشق جان است. شروع بادغیسی دارد این شعر، ادب آغازگاهش سیستان است. منار جام اعجازی که امروز جمالش جلوه‌ای از غوریان است. شکوه و شوکت تندیس بودا نشان ناخن 40 دختران است. شکوه شاهنامه شعر غزنی در اوج قله شعر جهان است. جلال آباد را آباد خواهم چیکور آباد دنیا ودان است. به ننگرهار دارم من نگاری که گرمای تنم ناهور از آن است. زبانم پشه‌ای فکرم بلوچی، دو چشمم چارق پامیریان است. من آن ابرم که می بارم به بهسود، به دست طفل و کوچی آب و نان است. مسلمان انتحار آیین ما نیست، مسلمان انحصار آیین ما نیست. ببین چشم محمد خونچکان است. سلام. کجا خوانی که خوشحالش کنی تو؟ کجا گنجی که پیدای نهان است؟ وطن دارم انار قندهارم، فقط یک آه این افغانستان است.
نمک بر زخم ناسورش نپاشیم که این رنجور مادر نیم جان است. بیا تا دامنش را گل بکاریم که این زیباترین رسم جهان است. تو دهقان شو و من چوپان صحرا که باغ و گله‌ات را پاسبان است. بخوان از لنده زیبای پشتو که سرشار از غم من این زبان است. ورورا را گلاسونه چی یوزای اتن کردن مرا آرام جان است. ورورا را گلاسونه چی یوزای اتن کردن مرا آرام جان است. تشکر. تشکر بسیار زیاد از همگی که با حوصله‌مندی شعر من گوش دادین. این شعر از شاعری به نام روح الله روحانی است که در قوس سال 1392 ایره سروده و من اتفاقی شعر پیدا کردم و یکی از شعرهای بسیار دلخواهیم است و اولین بار که در دانشگاه برکلی اجرا داشتم همین شعر اجرا کرده بودم. دوباره خواستم که اجرا کنم به خاطر که پر از احساس وطن دوستی است و از اصلیت ما صحبت میکنه و هر بار که میخوایم شعر بخوانم بعضی وقتا احساس میکنم که شاید خسته شوند دوستا، بعضی کسا متوجه نشوند، اما اگر حتی یک یا دو نفر شما از این شعر لذت بردین ایره بر شما تقدیم میکنم. تشکر بسیار زیاد از انجمن شاگردان دانشگاه برکلی وقتی که مرا دعوت کردن و از این برنامه زیبایشان. تشکر.